به ویدیوی معرفی ریجنال سنتر آف دی ایست بی خوش آمدید. اگر شما والد یک کودک یا بزرگسال هستید با ناتوانایی های ذهنی و یا رشدی، تشخیص شده یا تشخیص نشده، شما درباره خدمات کالیفرنیا برای کمک بیشتر آشنا خواهید شد. برای عزیزان شما در این ویدیو ما پوشش خواهیم داد مروری بر سیستم ریجنال سنتر کالیفرنیا، تاریخچه ریجنال سنتر ایست بی، مرور بر خدمات ریجنال سنتر ایست بی و گام های بعدی. مرور بر ریجنال سنتر کالیفرنیا. در کالیفرنیا سیستم ریجنال سنتر برای کمک به افراد ایجاد شده است که دارای معلولیت های رشدی و خانواده های آنان می باشد. دریافتن و فراهمسازی خدماتی که نیازهای آنان را برآورده می سازد. این خدمات شامل مداخله زودهنگام و خدمات پیشگیری برای نوزادان از زمان تولد تا سن 36 ماهگی و خدمات مربوط به قانون لانترمن، خدمات برای افراد دارای معلولیت بدون در نظر گرفتن سطح درآمد یا وضعیت مهاجرتی. معلولیت رشدی عبارت است از که به عنوان گروه متنوع از شرایط مزمن تعریف می شود که ناشی از ناتوانایی های ذهنی یا جسمی هستند که پیش از دوران بزرگسالی بروز می کنند، مانند فلج مغزی، سره یا اوتیسم. تاریخچه ریجنال سنتر ایست بی. در حال حاضر 21 ریجنال سنتر خصوصی و غیر انتفاعی وجود دارد. سازمان هایی که خدمات مادام العمر را هماهنگ می کنند برای خدمت رسانی به افراد دارای معلولیت های رشدی. ریجنال سنتر ایست بی خدماتی را می دهد به افرادی که در کانتی های آلامیدا و کانتراکوستا زندگی می کنند و از افراد دارای معلولیت های رشدی حمایت می کند و خانواده های آنان را با ابزار مورد نیاز برای به زندگی با کیفیت و رضایت بخش دست یابند و مشارکت های ایجاد کنند که به جوامع فراگیر منجر شود. ریجنال سنتر ایست بی 2 دفتر دارد، یکی در سان لیندرو و دیگری در کانکورد. مرور بر خدمات ریجنال سنتر ایست بی. ریجنال سنتر ایست بی به افراد دارای معلولیت رشدی در تمام سنین خدمات را می کند. از آنجایی که خدمات ریجنال سنتر ایست بی هماهنگ می کنند، مادام العمر هستند. این شامل کودکانی از بدو تولد تا 3 سالگی می شود، مداخله زودهنگام و پیشگیری، سنین 3 تا 18 سال، زندگی در خانه، سنین 3 تا 18 سال خارج از خانه، سنین 18 تا 22 انتقال به دوران بزرگسالی، سن 22 سال و بالاتر دوران بزرگسالی. مداخله زودهنگام و پیشگیری. ریجنال سنتر ایست بی خدمات مداخله زودهنگام را برای نوزادان و کودکان نوپا ارائه می کند تا سن 36 ماهگی که دارای تأخیر رشدی هستند یا دارای شرایط خطر شناخته شده هستند که ممکن است منجر به تأخیر رشدی شود. اگر خدمات مداخله زودهنگام و پیشگیری شامل حال شما یا خانواده شما می شود، لطفاً با ایمیل آدرسی earlystartreferrals@rcb.org تماس بگیرید. پذیرش و ارزیابی. روند پذیرش و ارزیابی واجد شرایطی بودن و نیازهای خدماتی شما را تعیین می کند. پس از واگذاری پرونده شما به مشاور ارزیابی، ریجنال سنتر با تعیین وقت مصاحبه پاسخ می دهد. پس از آن که واجد شرایط شناخته شدید، شما با مدیر پرونده تعیین شده خود ملاقات خواهید کرد. فردی که برای کمک به شما آموزش دیده است و به شما کمک می کند تا شناسایی و تعیین کنید. بهترین راه برای برآورده ساختن نیازهای شما در برنامه انفرادی خدمات. نام من انجلی مولاجی است. من در 9 سال گذشته در ریجنال سنتر ایست بی در برنامه مداخله زودهنگام کار کردم. من به مدت 7 سال مدیر پرونده بودم. در 2 سال گذشته من به عنوان سرپرست کار کردم. من به زبان انگلیسی صحبت میکنم و مقدار هندی و پنجابی را نیز میفهمم. مدیران پرونده ما در اینجا به زبانهای گوناگون صحبت میکنند، از جمله زبان فارسی. اگر ما زبان مورد نیاز یا مدیر پرونده در دسترس نداشته باشیم که به زبان خانگی خانواده صحبت کند، ما همیشه می توانیم یک ترجمان حرفه‌ای درخواست کنیم، خدمات ترجمه را فراهم کنیم تا اطمینان حاصل کنیم که ما از خانواده ها حمایت می کنیم و به طور مؤثر ارتباط برقرار کنیم. بنابراین خانواده هایی که دارای کودکانی که نوزادان یا کودکان نوپا دارند، ما خدمات خود را ارائه می کنیم. برنامه شروع زودهنگام. این برنامه به گونه‌ای طراحی شده است تا خدمات و حمایت را فراهم کند.
در محیط طبیعی و در خانه‌های خانواده‌ها. و ما خدمات مداخله زودهنگام و درمانی را برای کودکان خردسال ارائه می‌کنیم. اگر کسی درباره رشد و تکامل کودک خود نگرانی داشته باشد، شاید در صحبت کردن یا راه رفتن تأخیر داشته باشد، آنها می‌توانند کودک را به برنامه ما ارجاع دهند و ما می‌توانیم یک ارزیابی انجام دهیم و برای خدمات و برنامه آینده آنها تصمیم گیری کنیم. قانون ایالتی ایجاب می‌کند که ریجنال سنتر منابع جایگزین تامین مالی را بررسی کند. پیش از استفاده از بودجه ریجنال سنتر بر اساس قانون لانترمن، خدمات به عنوان یک حق قانونی ارائه می شوند. انواع خدمات و حمایت هایی که ممکن است ارائه یا خریداری شوند شامل مراقبت استراحتی در منزل هستند، مراقبت استراحتی خارج از منزل، مراقبت مسکونی و خدمات روزانه بزرگسالان. برای مشاهده فهرست کامل لطفاً از وبسایت ریجنال سنتر ایست بی دیدن کنید. بنابراین برای کودکانی که بیش از 3 سال سن دارند، ما خدمات را از طریق قانون لانترمن ارائه می‌کنیم. بنابراین کودکان یا بزرگسالانی که دارای معلولیت‌های رشدی هستند که می‌تواند شامل اوتیسم باشد، ناتوانی ذهنی، سندروم داون یا فلج مغزی، آنها می‌توانند در تمام طول زندگی خود واجد شرایط دریافت خدمات و حمایت‌ها باشند. اگر فرد تشخیص داشته باشد، می‌توانید برای دریافت خدمات درخواست دهید، یا اگر تنهایی نگرانی را دارید که ممکن است دارای معلولیت رشدی باشد. بنابراین برای کودکان و بزرگسالانی که دارای معلولیت‌های رشدی مادام العمر هستند، ما در خانه یا جامعه آنها خدمات و حمایت ارائه می‌کنیم. اگر نگران هستید که ممکن است کودک شما دارای معلولیت رشدی باشد، مانند اوتیسم، ناتوانایی‌های ذهنی یا فلج مغزی یا سندروم داون، یا شما می‌توانید برای دریافت خدمات درخواست دهید و حتی اگر هنوز تشخیصی دریافت نکرده باشند، اما شما نگران هستید که ممکن است دارای معلولیت رشدی باشند، ما در چنین شرایطی نیز می‌توانیم کمک کنیم. بنابراین مدیران پرونده اینجا هستند تا با خانواده‌ها یک شراکت و همکاری ایجاد کنند. ما شما را مرحله به مرحله در این روند راهنمایی می‌کنیم و ما اطمینان حاصل می‌کنیم که نگرانی‌ها و نیازهای شما را درک می‌کنیم و ما یک ارزیابی انجام خواهیم داد تا مشخص کنیم کدام خدمات و حمایت‌ها برای خانواده شما مناسب‌تر هستند و سپس شما را به منابع و خدمات خارج از ریجنال سنتر نیز متصل خواهیم کرد در جامعه‌ای که ممکن است بتوانند از شما نیز حمایت کنند. بنابراین در ریجنال سنتر ایست بی بخش مدیریت پرونده ما به 4 بخش مختلف تقسیم شده است. ما برنامه مداخله زودهنگام را داریم که به کودکان از بد به تولد تا 30 سالگی خدمات ارائه می‌کند. تیم موقت ما که با خانواده‌های دارای کودکان 3 تا 5 سال کار می‌کند که ممکن است هنوز تشخیص نداشته باشند و هنوز واجد شرایط دریافت خدمات ریجنال سنتر شناخته نشده باشند. بخش کودکان ما با خانواده‌ها و کودکان کار می‌کند از 3 سالگی تا 16 سالگی و سپس به بخش جوانان ما منتقل می‌شوند که شامل افراد 16 تا 24 ساله می‌شود و در نهایت بخش بزرگسالان که شامل افراد 24 ساله و بالاتر می‌شود. بنابراین هر بخش برای کار با گروه سنی مربوط به خود تخصص دارد و دانش و آگاهی ویژه‌ای درباره خدمات و ارائه دهندگان خدمات دارد تا به بهترین شکل نیازهای آن را برآورده کند. این ساختار به ما اجازه می‌دهد تا حمایت‌ها و خدمات متناسب را ارائه کنیم و به خانواده‌ها کمک کنیم تا از یک مرحله زندگی به مرحله بعدی انتقال یابند. اسم من سلطان است، تخلصم دورانی است. مدت 1.5 سال میشه که به امریکا آمدیم و یک تن از کسایی هستم که از خدمات ریجنال سنتر مستفید شدیم. از ما از 3 طفلم اوتیستیک هستند و معلومات کافی درباره نهادهایی که چنین خدمات را تهیه میکنن نداشتم. از طریق دکترشان بعد از آن که اسسمنت اولادایم انجام داد، ما را به خدمات ریجنال سنتر ایست بی معرفی کرد و به بسیار زودی در مدت کم ما پاسخ از ریجنال سنتر ایست بی دریافت کردیم. بعد از آن که ما امرای کیس منیجر یا مسئول پرونده آشنایی حاصل کردیم، اونا به خانه ما آمدن درباره خدمات ریجنال سنتر ایست بی بر ما معلومات دادن و ما آگاهی درباره خدماتشان حاصل کردیم. ما تصمیم گرفتیم که با ریجنال سنتر پیش بریم و طفل خود شامل از این خدمات بسازیم که واقعا خدماتشان عالی بود. در قدم نهایی ابتدا ما یک تلفن کال یا یک زنگ ازشان دریافت کردیم. بر ما گفتن که دخترک خرد ما که 2.5 ساله بود که به دفتر سن لندرو، به دفتر ریجنال سنتر که در سن لندرو واقع است بیاییم و اونا یک اینیشل اسسمنت یا ارزیابی ابتدایی را انجام دادن. بعد از اون ما یک پکیج از دفتر ریجنال سنتر حاصل کردیم که در او یکی کنفرم شده بود که طفل ما واجد شرایط است که از خدمات مستفید شود و دیگر کانتکت انفورمیشن یا آدرس کیس منیجر یا پرونده مدیر مسئول پرونده بود
که بر ما گفته بودند همراهشان وعده ملاقات برقرار کنیم، صحبت کنیم و بعد از او که اونا به خانه ما آمدند و تمام پروسه را تشریح کردند و بعضی از اسنادا بود را امضا کردیم و بعد از او خدمات اونا بر ما گفتند که یکی early intervention process یعنی مداخله زودهنگام یا پیش از وقت و دیگر speech therapy که به خاطر صحبتشان بود او را بر ما پیشنهاد کردند و ما قبول کردیم. مدیر مسئول پرونده و در کل تمام کسایی که خدمات ارائه میکردن بسیار همکار بودند و در هر قدمی که ما به کدام سوال و کدام معلومات ضرورت می داشتیم اونا معلومات ارائه میکردن، سپورت میکردن و هر مشکلی که پیش می آمد مشکل حل میکردن و هر نوع ضرورت و یا کمکی که می بود بر ما ارائه میکردن و در طول 6 ماه که دخترم از خدماتشان مستفید شد ما بسیار راضی هستیم از خدماتشان و خدماتشان واقعا عالی بود. ما به تمام فامیل ها پیشنهاد میکنم که از خدمات ریجنال سنتر ایست بی مستفید شوند به خاطر بسیار مفید است و تاثیرات بسیار بالای دیولپمنت یا پیشرفت و ترقی طفلشان داره. در تمام عرصه ها ما پیشنهاد میکنم که اونا از این خدمات استفاده کنند و کمک های زیادی برای طفلشان و خود فامیلشان میرسه. مراحل بعدی: اگر علاقه‌مند هستید برای دریافت خدمات از ریجنال سنتر ایست بی درخواست دهید، لطفاً از طریق ایمیل با ما تماس بگیرید. از اداره خدمات رشد و انکشاف کالیفرنیا سپاسگزاریم. ریجنال سنتر ایست بی، مؤسسه آموزش تنوع و سلامت. و از مصاحبه شوند ما که ساخت این ویدیو را ممکن ساخت. سپاسگزاریم. از تماشای این ویدیو سپاسگزاریم.